رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. سلام دوستان، من وحید هستم از بچه‌های دهه 60 که با هزار جور مکافات و گرفتاری توی این مملکت بزرگ شدیم و همیشه و همه جا پرچممون بالاست. تجربه نوشتن اندکی دارم ولی برای رادیو ممنوعه این داستان رو نوشتم و دلو زدم به دریا. این داستان مستندی از خاطرات زندگی خودمه که براتون به اشتراک میذارم. در آغاز داستان احساسم این هستش که بهتره از شخصیت خودم براتون با شخصیت یه فیلم همزاد پنداری کنم که درک اخلاقیات من رو به طور کامل داشته باشید. من از لحاظ اخلاقی به طرز عجیبی با شخصیت برزو با بازیگری سروش صحت در فیلم نان، عشق و موتور هزار همزاد هستم و در رشته ورزشی جودو سالها فعالیت حرفه‌ای داشتم و 3 بار قهرمان ایران شدم. زادگاه من یکی از شهرهای بسیار زیبای استان گیلان هستش و اصلیتی گیلمرد دارم، یکی از اقوامی که از ایران باستان با کمترین دخل و تصرف باقی مونده. برای شروع داستان یه سری از وقایع رو توضیح میدم که به درک محیط داستان کمک کنه. پدر من با دوستانی که در دوران تحصیلیش با هم جور بودن روابطش رو حفظ کرده بود که بعد از ازدواج هم این روابط ادامه داشت و رفت آمدها برقرار بود و با توجه به این موضوع با گروه همسالانی چه دختر و چه پسر توی این جمع دوستانه بزرگ شدم که رفت آمدها با اینکه هیچ بستگی خونی و سببی در بین نبود بسیار بی‌ریا و بدون هیچ مشکلی برجا بود که در این اسنا من احساس محبت شدیدی نسبت به یکی از دخترهای اون جمع دوستانه داشتم که هرگز سعی نمی‌کردم از حد و مرز خواهر برادری خارج بشه با اینکه چند سالی از من بزرگتر بود، ولی من حس علاقه فراوان و محبت ناخواسته‌ای بهشون داشتم که همه موارد رو شامل می‌شد. ایشون که اسمش الهام بود برای من تبدیل به یه بت شده بود، یه دختر با چهره‌ای بسیار مهربان و البته همونقدر زیبا با موهای خرمایی رنگ و اندامی خواستنی. در حال نمیتونم کامل شرح بدم چون هرچی بگم باز مصداق این مصرع شعر که تو مو میبینی و من پیچش مو میشه. خلاصه الهام خانم با این همه جمالات یه مقدار شیطون تشریف داشتن. اون موقع تقاضای سن و سال من نبود که پیگیر این مسائل بشم. هنوز دوران تینیجرین بود که برای الهام خانم خواستگار میاد. بچه زرنگ تهران و خیلی پولدار و این حرفا که حتی عقد هم با هم کردن. ظاهرا دوستی قبل از ازدواج هم داشتن که تو دوران نوجوانی ما یعنی سالهای 70 واقعا یه جرم نامخشودنی بود و روابط دختر و پسر کمترین مجازاتش میشد عقد مصلحتی و اجازه خانواده ها. به هر حال این موضوع به داستان من مربوط نمیشه. بهتره برگردیم سراغ روال داستان خودم. بله جونم براتون بگه که الهام خانوم عقد کردن و این ازدواج به عروسی نرسید پوکید و به ازدواج ختم نشد و چون من سر و ته پیاز نبودم و اینکه اصلا آدم کنجکاوی نبودم اصلا نفهمیدم که دلیل حقیقی جریان چی میتونه باشه. ولی به شدت از اینکه الهام رو افسرده و ناراحت میدیدم اذیت میشدم که این امر برای من در اولویت بود که چطور از اون حال و هوا درش بیارم که تا حدودی موفق هم میشدم. ولی ضربه روحی که الهام خورده بود رو یکی با شرایط من نمیتونست درمان کنه، چون هم سن و سالم بهش نمیخورد و هم جایگاهش رو نداشتم. تا اینکه ایشون تهران معماری قبول شد و رفت برای دانشگاه که دوران سختی رو برای من رقم زد. دیگه جمع خانوادگی که همیشه یه وحید پرشور رو داشت که همه با دلقک بازیاش به خنده در می اومدن، به جمع خانوادگی با وحید افسرده و ناراحت روبرو شده بود. حتی دیگه بازی‌ها و شیطنت‌های نوجوانی که مخلصش بودم لذتی رو در پی نداشت. به ناچار به دنبال ورزش رفتم تا از اون حالت در بیام. به خاطر استعدادی که تو ورزش جودو داشتم خیلی زود تبدیل به یکی از نخبه‌های جودو تو سطح کشور شدم که با توجه به اینکه دوران مناسبی از سن خودم با ورزش خو گرفته بود، اون هم به صورت افراطی باعث شد که بدنی بسیار زیبا بدون اینکه بدنسازی کار کنم برای خودم بتراشم و اینکه تو دوران دبیرستان طوری باشه که خیلی از زن‌های اطرافم به خاطر این موضوع دنبال این باشن که من رو به عنوان مرد تصاحب کنن و من به خاطر اون چیزی که در دل داشتم از همشون میگذاشتم که این امر خیلی به مرام و طرز برخوردم تو اجتماع تأثیر گذاشته بود و برای اینکه از مسیر
داستان دور نشیم، بهتره برگردیم سر ماجرای الهام خانم که ایشون در حین اینکه تحصیل میکنن باز هم شیطنت میکنن و با یکی آشنا میشن به اسم محمد آقا که ایشون بعد خواستگاری این بار موفق به ازدواج با الهام خانم میشن و زندگی مشترک خودشون رو شروع میکنن که این وقایع منتهی شده بود به پایان دهه 70 و شروع دانشگاه من که از قصد خودم رو به جنوبی ترین جایی که میتونستم فرستادم تا اونجا یکم بتونم از این موضوع جدا شم و از موقعیت بیرون بیام تا تصمیمات بهتری برای زندگی خودم بگیرم. کمتر به خونه می اومدم و بیشتر دانشگاه بودم تا روال زندگی الهام از زندگی خودم رو جدا کنم و بهتر بتونم به درک و تصمیم برای زندگی خودم برسم. ولی نمیشد از دوران عید تا 13 به در رفت. مجبور بودم طبق روال پیشین حضور پیدا کنم و کسی رو که دوست داشتم در کنار یکی دیگه ببینم که بسیار سخت بود برای من و هرچی هم دورتر میشدم باز نتیجه‌ای نداشت. به قول اون شاعر چون با منی گر در یمنی پیش منی. بله، الهام خانم همون اول ازدواج دختر کوچولوی بسیار زیبا به دنیا میاره که هر روز در حال بزرگ شدن بود تا اینکه پدر بچه تصمیم میگیره به آلمان مهاجرت کنن و الهام خانم و دختر کوچیکشون به منزل پدری میان برای اینکه اونجا بمونن تا محمد آقا کارشون رو درست کنه، تا محمد کارشون رو درست کنه و اونجا به هم بپیوندن. ولی باز به دلایلی که من نمیدونم این موضوع به درازا کشید و من که خودم رو از الهام میدزدیدم کم کم خودم رو بیشتر تو محافل خانوادگی که الهام حضور داشت میدیدم و اینکه به صورت ناخواسته دوباره به الهام نزدیک میشدم و الهام هم جلوی این قضیه رو نمیگرفت و به من اجازه ورود میداد. به حریم خودش، البته حریم که میگم هیچ گونه عمل ناشایستی رخ نمیداد و همه چیز برای ما عادی و با رعایت مسائل قبل بود تا یه روز که بعد از 4 سال از رفتن شوهر الهام گذشته بود من برای دیدن برادر الهام به سمت خونهشون رفتم. در نهایت تعجب الهام با دختر کوچولویی تقریبا نزدیک 3 ساله خودش تو خونه تنها بود. طبق روال قبل و بیریایی که از گذشته تو روابطمون بود الهام منو به خونه دعوت کرد. با اینکه من گفته بودم داداشت نیست من برم بعدن میام، ولی با اصرار الهام که بیا داخل من به داخل خونه رفتم. بعد از سلام و احوالپرسی همیشگی که بینمون رد و بدل میشد الهام خانم برای من چای و مقداری شیرینی دستپخت خودش آورد که مثل همیشه برای من خوشمزه و خاطره انگیز بود. بعد چند دقیقه صحبتی که بینمون رد و بدل شد به دلیل اینکه الهام نزدیک من شده بود بوی کرم نیوه رو تونستم از صورت و تن زیبای الهام استشمام کنم. جوری خمار اون بو شده بودم که اصلا یادم نبود کجا هستم، روی زمین میگردم یا اینکه تو آسمونا دارم سیر میکنم. از درون الهام خبر نداشتم ولی یه حسی بهم میگفت که میتونم الهام رو تو آغوش بگیرم، اون بوی خاص رو که داشت منو مست میکرد و بنوشم. من هیچ وقت با اینکه هزاران بار در موقعیت‌های اینچنینی در مقابل زنان دیگری تجربه داشتم کنترل خودم رو از کف نداده بودم که در اون لحظه قافیه رو باختم و با یک حرکت نرم بینی خودم رو نزدیک گردن و بالای سینه های الهامم رسوندم و بی‌دریغ بو کشیدم و تا میتونستم بو کردم. از اون لحظات این بسیار جالب بود که هیچ مخالفتی هم از سوی الهام نمیشد که این منو بیشتر به سمت الهام کشون. اما در آغوش گرفتیم، بوسه های ریزی بر اطراف گوش هم حس میکردم که از سوی لبان زیبای الهام بر کویر تشنه دل من فرستاده میشد که مستم میکرد و منو وادار به پاسخگویی با بوسه های ریز به زیر گردن و صورت الهامم کرده بود. این موقعیت عاشقانه دیری نپایید که با صدای دختر کوچک الهام بر سر من آوار شد که در اون لحظات هنوز از گیجی در نیومده بودم که حتی بدونم کجام و تو چه شرایطی قرار دارم. با کمی تأمل بر خودم مسلط شدم و به کاری که کردیم از بیرون نگاه کردم. ای وای وحید، خاک 2 عالم بر سرت، با یه زن شوهردار آخه تو اهل این کارایی؟ همدیگر رو با آغوش کشیدین؟ این موضوع برام خیلی غیر قابل هضم بود چون اصلا نمیتونستم از خجالت سر بالا کنم. یکم با خودم کلنجار رفتم و از سرزنش کردن خودم دست برداشتم چون من که به تنهایی مقصر نبودم. سرم رو بالا گرفتم تا پیش الهام برم و ازش عذر بخوام بابت اون ماجرا. راه افتادم به سمت اتاقی که مادر و دختر با هم داشتن صحبت میکردم و رفتم و دیدم الهام پشت به من نشسته و داره با دخترش صحبت میکنه و نازش میکنه. کمی منتظر موندم تا الهام متوجه حضور من از نگاه‌های دختر
خبرش شد و در کمال تعجب بهم گفت اما وحید ببین دخترم زانوهای خوشگلش افتاده اوف شده. من خودم رو زدم به اون راه و کنار الهام نشستم و شروع کردم با دخترش صحبت کردن که عمو جون ببینم چی شده پای خوشگلش، که دیدم دختر الهام شروع کرد به ابراز درد پیش من که عمو داشتم می اومدم پیش شما که این عروسک رو نشونتون بدم، افتادم پاهام اوف شد که منم با دستام شروع کردم و پاهای نازش رو مالیدم تا دردش کمتر بشه، که الهام خودش رو نزدیکم کرد و در گوش من گفت وحید جان جلوی دخترم کاری نکنی، چون بچه میفهمه ما چیکار کردیم و خیلی بد میشه. من هیچی نگفتم و از شرم سرم رو حتی بالا نیاوردم که جوابی بدم و سکوت بین من و الهام حاکم شد. این موضوع تو روابط من و الهام هیچ تاثیر منفی نذاشته بود و ما مثل قبل به روابطمون ادامه میدادیم تا اینکه الهام توسط پدرش تونست به عنوان نیروی پیمانی در یکی از دبیرستان‌های تهران که فکر کنم فنی و حرفه‌ای بود برای تدریس استخدام بشه. رفت آمداش به تهران هر هفته برقرار بود. اینجوری شد که من هم خودم رو بهش نزدیک کردم و با هم رفت آمد کردیم و چون بسیار عاشقش بودم باهاش رابطه برقرار کردم. اما اون همچنان قصد رفتن داشت و مهاجرت به سمت آلمان. چند باری با هم رابطه برقرار کردیم و متاسفانه آخرین دیدار رسید. در کمتر از 2 ماه کارش درست شد و به آلمان مهاجرت کرد و هرگز برنگشت و ما همو ندیدیم و هیچی هم از هم نشنیدیم. اردم از عمر می رود نفسی، چون نگه می کنم نمانده بسی. ای که 50 رفت و در خوابی، مگر این 5 روز و دریابی. خجل آن کس که رفت و کار نساخت، پوس رحلت زدند و بار نساخت. خواب نوشین بامداد رحیل، باز دارد پیاده راز سبیل. هر که آمد عمارتی نو ساخت، رفت و منزل به دیگری پرداخت. وان دگر پخت همچین هوسی، وین عمارت به سر نبرد کسی. یار ناپایدار دوست مدار، دوستی را نشاید این قدار. نیک و بد چون همی بباید مرد، خنک آن کس که گوی نیکی برد. برگ عیشی به گور خیش فرست، کس نیارد ز پس ز پیش فرست. عمر برف است و آفتاب تموز، اندکی ماند و خواجه غره هنوز. ای تهی دست رفته در بازار، ترسمت پر نیاوری دستار. هر که مزروع خود به خود بخوید، وقت خرمنش خوشه باید چید. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمونید.